خب خوش اومدین به اولین ویدیو من مجیبم و امروز میخوام داستان درست کردن این چنل رو براتون تعریف کنم. برای اولش باید برگردیم به چند سال قبل، زمانی که من مدرسه میرفتم. یه روز معلممون خیلی رندوم گفت نمیشد کی همیشه تو این کتابا چرت و پرت میذارن اینا. آقا من یه دونه ویدیو آموزشی فتوشاپ دارم، بیا ما هم نگاه بکنیم. بعد از اون بود که من اول عاشق این، بعد این، بعدشم این و الانم عاشق این شاهکار هستی شدم. بعد یاد گرفتن اینا، شغلی که من دلم میخواست برام بالا سرش این بود که فریلنسر بشم و به صورت مستقل کار کنم. منم رفتم سراغش. تو زمانی که دانشگاه میرفتم همه چی اوکی بود، تا اینکه مجبور شدم برم سربازی. بذار چه گوی میخوری اینجا تمیز نکرده که؟ باشو ببینم باشو. چاکر جان صاحبان الان میام. بعد از اینکه سیگاری شدم و زدم تو گوشه فرماندم و خدمتم تموم شد، نوبت روبرویی با غول مرحله بعد بود. منم مثل هر جوان ایرانی با چیزایی که بلد بودم رفتم دنبال علاقم تا یکم پول در بیارم و زندگیمو بچرخونم. بعد از کار کردن با بعضی از سایت‌های فریلنسری با این شاهکار روبرو شدم. سلام، خسته نباشید. من یه دونه لوگو می‌خواستم برای پتشاپم به اسم داش انیمال. میخوام ترکیبی از یه دونه سگ باشه با یه دونه گربه، در این حال شبیه موشم باشه. روی سرشم یه دونه پاپیون صورتی باشه، تنشم سبز و صورتی با نیلی باشه. میخوام ساده و مدرن باشه، هزینه‌ام زیاد بر نداره. نهایت 200 تومن. و نکته مهمی هم که باید توش باشه، میخوام شماره تماس، آدرس، اسم بابامم توش باشه. سبز و نیلی، آدرس، اسم بابا، لوگو میخوای یا کارت عروسی؟ خب ایده‌ای که من براتون دارم اینه که عزیز من با 150 برات انجام میدم. بیدی به من ببم جان، من برات رایگان انجامش میدم دخترم. اوه خدا. و بله، منم مثل هر جوان ایرانی کیر شدم و اونجا بود که دو راه بیشتر نداشتم. یا برم یه کار فامیل پسند مثل کارمندی رو انتخاب کنم، یا اینکه بیام سراغ یوتیوب و من یوتیوب رو انتخاب کردم. و چالش جدیدی که برای من پیش اومد این بود که محتوا چی باشه که مردم ازش خوششون بیاد و منو ساب کنن. باید برم سراغ گیم، ریاکت، ولاگ، چی؟ خوش اومدین به ولاگ من. امروز قراره با هم بریم یه جای توپ و خفن و یک دوز اصل پول گنگ دختر. رپ فارسی داره به کجا کشیده میشه؟ What the fuck is this shit I'm listening to؟ من از بچگی گیم میزدم، چرا نباید برم سراغ گیم؟ سروران عزیزی که در اعمال خاکسپاری یاری دادن، بار دیگر مرتیک گنده قرمز لاشی میکنم وایسا. میدونی این بازی آنلاین همش پر ترای هارد و اسمورف و اینجور چیزاست. باید برم دنبال یه بازی آفلاین بگردم. الدرینگ زده بری پازیتیو، باید جالب باشه. بذار تریلرشو ببینم.
جدید الکی سختش میکنن. دارم دنبال یه بازی قدیمی تر بگردم. کمکی میخواد منو بخوره. کمک. فاکو دارم میام بدو. باشه بابا، من خودم میدونم که من میدونی چیه؟ گور باباش. میرم دنبال سبک مورد علاقم، سبکی که میشینم توی یوتیوب هر روز میبینمش، یعنی کامنتری. حالا اگه نمیدونی کامنتری چیه، این که من میام یک موضوعی یا داستانی رو برای شما شرح میدم و در نهایت نظرم خودم رو در موردش میدم. و حالا اگه برات سوال پیش نیومده که چرا بدون چهره، باید بگم که خب من شبیه ساموئل ویلسونم. من الان اردبیلم. یه نمه بلندتر. و اگه من میخواستم با این قیافه ویدیو درست کنم، تصور این که کامنت ها قراره چی باشه هم برام زجرآوره. و چرا انیمیشن؟ چون من بلدم. من از این آدمای روانیم که آهنگ میذارم، چشامو میبندم و دنیای خودم رو تصور میکنم. شاید بازم نپرسید که چرا همین کارو نمی کنید؟ چرا دنیای خودتو با کرکترهای خودتو نمیسازید؟ خودم خیلی دلم میخواد که دنیای ابرقهرمانی خودم رو درست کنم، ولی این کار سخته و کار یک نفر نیست و ترجیح میدم همون توی ذهن خودم انجامش بدم. اینا همشون دلایلی بود که من این چنل رو زدم و مدیونی فکر کنی هدفم فقط و فقط پوله و خوشحالم میکنید که با ساب و لایک کردن تو این مسیر منو یاری کنید و در نهایت سلامتی، شادی و پول فراوان براتون آرزو مندم. مخلص شما، مجیب.